آمریکا به طور مستقیم یا غیر مستقیم درگیر دو جنگ هست در اوکراین و در غزه. در مجمع ملی حزب دموکرات در سال 1940 میلادی در میانه جنگ چه گذشت؟ گزارش حسن سربخشیان. آغاز جنگ جهانی دوم در سپتامبر سال 1939 همزمان بود با اواسط دور دوم ریاست جمهوری فرانکلین روزولت دموکرات در آمریکا. Dictators of Europe or Asia doubt our unanimity now. لزوم حمایت از دموکراسی در برابر دیکتاتوری و محبوبیت روزولت باعث شد تا حزب دموکرات برای بار سوم نیز وی را به عنوان نامزد نهایی برای مبارزه انتخاباتی با ویندل ویلکی جمهوری خواه معرفی کند. روزولت در روز 19 جولای 1940 در جریان سخنرانی خود که از رادیو سراسری پخش شد با اشاره به احساس وظیفه شخصی برای قبول نامزدی حزب دموکرات گفت: در بسیاری از شب بیداری ها از خودم پرسیدم که آیا به عنوان فرمانده کل قوای مسلح این حق را دارم که مردان و زنان را به خدمت به کشورشان فرا بخوانم و در این حال اگر از سوی مردم کشورم به خدمت فرا خوانده شوم از آن امتناع کنم. در اروپا بسیاری از کشورها تحت دیکتاتوری ها یا اشغال مجبور به ترک فرایندهای عادی دموکراتیک شدند. آنها مجبور شدند اشکال حکومتی را اتخاذ کنند که برخی آن را نوین و کارآمد می‌نامند. آنها نوین نیستند دوستان من. آنها فقط یک بازگشت هستند. بازگشتی به تاریخ باستان. ساکنان آن جهان از بریتانیا تا ایران نیز تحت حاکمیت بلا منازعه فرماندارهای اعزامی از روم چنین کردند. روزولت در سال 1941 با 88% آرای رای دهندگان برای بار سوم به مقام ریاست جمهوری آمریکا رسید. او که در جریان مبارزات انتخاباتی گفته بود فرزندان آمریکاییان برای جنگ به کشوری خارجی فرستاده نخواهند شد، با حمله ژاپن به پرل هاربر آمریکا به این کشور اعلان جنگ کرد و با پیوستن آمریکا به نیروهای متفقین سربازان آمریکایی نیز به میدان نبرد فرستاده شدند. When President Roosevelt and Mr. Churchill met at sea in July, how many people really visualized that...